در خصوص زیاد نمودن جغرافیای پروازهای ریسکای تاجیکستان ما کوشش‌ها کرده استودیم و خودتون شاهد هستید که در حال حاضر پرواز از روی خط‌سیری خوجند استانبول خوجند در یک هفته یک بار انجام می‌شود. بعد پروازها رو از روی خط‌سیری خوجند ارومچی خوجند دوشنبه ارومچی هم در نظر داریم. بعضی فکر و عقیده ها هست درباره همراه کردن قزاقستان در ادامه پروازها در زیاد کردن جغرافیای پروازها، یعنی از روی دیدی ما میتوانیم که با استفاده از بعضی فرودگاه‌های قزاقستان و با استفاده از مسافران قزاق بعضی خطرهای خود رو هم از جهت مالیوی و هم از جهت زیاد شدن جغرافیای پرواز ادامه پرواز داشته باشیم. بعدا من فکر میکنم که شما خبردار خواهید شد. در خصوص روسیه ما اصلا مشکلات نداریم. مشکلات اساسی حوزه ما در خصوص پروازهامون پیدا نمودن یا استفاده بردن هواپیماهای زیادتر است و وقتی که هواپیماها وارد تاجیکستان شدند و جیسکای تاجیکستان پروازها را آغاز کرد، ما اون خط‌سیرهایی که داریم و بعضی از خط‌سیرها رو فقط به خاطر کم شدن مقدار مسافرها ممنوع کردیم، باز داشتیم آغازشون می‌بخشیم، پروازها رو انجام میدیم و در حقیقت از روی معلومات من و از روی پروتکل بین دولتی اجرا شده است، باید که شرکت‌های هواپیمایی دو دولت هم روسیه و هم تاجیکستان از روی پریتیت یعنی پروازها را انجام می‌دهند و این با اشتراک ماموریت هواپیمایی جمهوری تاجیکستان و ماموریت هواپیمایی روسیه انجام یافت و البته با جلب نمودن شرکت‌های هواپیمایی